الان در پارک ملی نیکو در مکان توریستی هستم به نام ناسو روپوی که اتصال این منطقه رو به 5 قله آتشفشانی با ارتفاع 1917 متر میسر میکنه. این پارکینگ اون مجتمع است و قبل از ورود به تلکابینه. یک پارکینگ بسیار مرتب و یک لابی بسیار زیبایی داره. در لابیش میتونید سوونیرها و هدایایی رو بخرید که مال ایالت توچیگی. ایالت توچیگی از اونجایی که به توت فرنگی معروفه، شیرینیجات، پاپکورن ها و طعم های مختلفی که به توت فرنگی مربوط هست رو میتونید در اون مغازه یا اون مرکز خریدش توی لابیش بخرید. پارکینگ بسیار مرتبی داره. آب و هوا بسیار امروز خوشبختانه خوب بود، آفتابی بود، نیمه ابری و کوههای سرسبز رو میبینید. در ژاپن اکثرا سرزمینی سرسبزه به علت بارندگی هایی که داره. برای رفتن به مکانی که میتونید از اونجا دیگه با تا قله پیاده برید، باید سوار تلکابین یا این گاندولا بشید. یک گاندولا بسیار بزرگی داره، تقریبا اندازه یک اتوبوسه و همونطور که میبینید هر 20 دقیقه یک بار بالا و پایین میره. هزینه سفر براش تقریبا 1800 ینه که میشه $12 برای هر نفر. تا اون بالا هم تقریبا 5 تا 6 دقیقه فاصله هست که سری میرسید به یک ایستگاه. برخلاف توچال اینها که 3-4 تا ایستگاه داره، اینجا یک ایستگاه بیشتر نداره و بعد از اون باید پیاده برید. همونطور که بیشتر گفتم اینجا پارک ملی نیکوه که پارک سلطنتی هم هست. بیشتر امپراتورهای ژاپن در چند سده گذشته در این مناطق ییلاقی منزل داشتند و در اینجا زندگی میکردند و هنوز هم زمین‌های مربوط به امپراتور کنونی و فعلی ژاپن در این مناطق هست. پارک ملی بسیار زیبا و سرسبزیه با ارتفاعات بسیار قشنگ که همون فیلم‌ها و سریال‌های ژاپنی رو تداعی میکنه. حالا امیدوارم که از این صحنه‌ها خوشتون بیاد. من یک ویدیوی دیگه بعد از این دارم که به قله میپردازه.